الرحمن الرحیم. بازی که مشاهده میکنید از سری مسابقات مقدماتی جام ملت‌های آسیا در سال 1374 بین ایران و مالدیو در کشور سوریه برگزار شد و اینم ضربه کریم باقری اولین گل ما رو به ثبت میرسونه. ایران 1 مالدیو 0. گفتم این بازی ها از سری مسابقات مقدماتی جام ملت‌های آسیا دور مقدماتی در کشور سوریه انجام شد. محمد خاکپور با شماره 4، کریم باقری، یک پاس به کریم باقری و این هم دومین گل ما از روی ضربه خوب کریم باقری. ایران 2 مالدیو 0. این بازی که از پرگل‌ترین بازی‌های تیم ملی فوتبال کشورمون بوده که انجام شده. خداداد عزیزی با تکنیک ناب خودش و اینم پاس پخته خداداد کریم باقری و این ضربه سرضرب کریم باقری ایران رو 3-0 پیش می اندازه. ایران 3 مالدیو 0. محمد خاکپور در میانه میدان، یک پاس به خداداد عزیزی، یک پاس بسیار زیبا به حمید استیلی و ضربه حمید استیلی باش این بازیکن ما که بازی رو 4-0 میکنه. علیرضا منصوریان یک پاس به بیرون، ضربه خداداد و ایران 5 مالدیو 0. ضربه خداداد عزیزی بود که ایران رو 5 گله کرد. باز هم بچه ها حمله ور میشن. رضای شاهرودی یک پاس به بیرون، ضربه سر خداداد ایران رو 6-0 از مالدیو ها جلو میاندازه. نیمه اول با 6 گل به سود تیم ما تموم میشه. این هم ضربه زیبای حمید استیلی و در اوایل نیمه دوم ایران را 7-0 جلو میاندازه. ایران 7 مالدیو 0. ضربه پنالتی است که علی دایی ببینیم چجوری به توپ ضربه خواهد زد و میگیره دروازه‌بان تیم مالدیو. مهدی مهدوی که ضربه کرنر رو بلند میفرسته، ضربه سر کریم باقری و اینم حمید استیلی که روی پاس زیبای خداداد ایران رو 8-0 جلو میاندازه. ایران 8 مالدیو 3. محمد خاکپور یک پاس بلند به اون گوشه محوطه و اینم رضای شاهرودی و ضربه سرضربش که 9مین گل ما رو به ثمر میرسونه. مهدی مهدوی کیا یک ضربه سر از کریم باقری و ایران 10 مالدیو 0. گل 4 کریم باقری هم در این بازی به ثمر میرسه. یک پاس به عمق خداداد عزیزی تو رو در اختیار میگیره به مهدی مهدوی کیا و ایران رو 11-0 و مقابل مالدیو پیش میاندازه. ایران 11 مالدیو 0 در آغوش خداداد عزیزی. اینجا هم پاس به بیرون بازیکن ما خداداد عزیزی و این ضربه سر کریم باقری ایران رو به 12مین گلش میرسونه و کریم باقری تا اینجا کار 5 گل برای تیم ما به ثمر رسونده. یک سانتر بلند، ضربه علی دایی، حمید استیلی و فداکاری کریم باقری ایران رو 13-0 پیش میاندازه. تا اینجا کار کریم باقری 6 گل به ثمر رسونده. شادی تماشاگران، یک توپ ربایی خوب از مهداد میناوند، یک پاس به بیرون و اینجا هم ضربه علی دایی هست که اولین گل خودش رو به ثمر میرسونه و 14مین گل ما رو. ایران 14 مالدیو 0 در یک بازی پرگل از سری مسابقات مقدماتی جام ملت‌های آسیا در سال 1374 این بازی برگزار شد در کشور سوریه. بچه‌های ما باز هم دست به حمله میزنن و این ضربه تماشایی سر علی دایی رو 2 گله میکنه و ما را 15 گله. محمد خاکپور هم میبینید که آهنگ تاختر رو به سمت دروازه مالدی آغاز نموده و این شوت محکم دفع ناقص
دروازه‌بان مالدیو و کریم باقری که ایران رو 16 گله و خودش رو 7 گله در این بازی میکنه. ایران 16 مالدیو 0 و اینجا هم محمد خاکپور یار همکاره ما یک پاس زیبای و توی عمق که نصیب بچهای ما میشه در این گوشه محوطه بازی. این هم یک پاس به مهرداد میناوند و ضربه مهرداد میناوند ایران رو 17-0 به پیش میاندازه و این بازی با همین 17 گل به پایان میرسه.